یهو احساس کردم کسی به قلبم چنگ انداخت. زنگ صداش عجیب منو پرت می‌کرد تو خاطرات گذشته. شب عروسیم وقتی به رضا واسه انتخاب من طعنه می‌زد. شب مهمونی و رفتار سبکسرانه‌ای که داشت. منیر اینجا چی می‌خواست؟ تو همین افکار بودم که بهرام گفت حالا پا شدی اومدی بگی چند منه؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. آره، من بی غیرتم. میخوام به خاطر یه دختر پایین شهری خط بکشم رو همه چی. تو چه کار حسنی این وسط؟ با صدای پاهام جفتشون برگشتن سمتم. منیر یه نگاه به سر تا پام انداخت و پوزخند زد و گفت واسه خاطر این مادرتو ول کردی؟ یه جوری میگفت اینو با سر به هم اشاره میکرد که انگار بی ارزش ترین چیزی هم که تو زندگیش دیده. اما بهرام با عصبانیت گفت بیا برو رد کارت منیر تا اون روی سگم بالا نیومده. منیر بی توجه بهش چند تا قدم سمتم برداشت و با دقت نگام کرد و گفت میخوام ببینم این یه الف بچه که اینه کلیای دوره‌گر لباس میپوشه چی داره که تو و رضا رو خر کرده. با هرس دندونامو رو هم فشار دادم. البته پر بیرا هم نمیگفت. رخت و لباس من در مقابل اون درست این کلیهای دوره‌گرد بود. گرچه سر و ریخت خودشم زیادی عجیب و غریب بود. وقتی صبح کله سحر بی دعوت بری خونه کسی که باهاش سر جنگ داری، اونم با یه پیراهن آستین حلقه‌ای تنگ که به زور تا وسطای رونت میرسه و پاهای کلفت و گوشتیت رو تو چشم بذاری و موهای رنگ و مش شدت رو حسابی بیگودی کرده و با یه گل سر بالا سرت ببندی، تیپ و قیافت میشه عجیب و غریب. بهرام عصبی بازوی لختشو تو جنگ گرفت و کشون سمت در و گفت بس دیگه هرچی حرمت نگه میدارم و هیچی نمیگم. بیا برو رد کارت. منیر به زور تعادلشو با کفشای پاشنه بلند حفظ کرد تا زمین نخوره. کف دستام از استرس خیس عرق شده بود. منیر با هرس رو به بهرام گفت بیچاره، واسه خودت میگم. این جماعت مدلشون اینجوریه. خودشونو بند یکی بالاتر از خودشون میکنن و یک به دو نرسیده شکمشون میاد بالا که جای پاشون سفت بشه. حالا ببین کی بهت گفتم این دختره هر کاری بتونه میکنه تا وارث خاندان هدایت و هرچه سریعتر بزاد. با حرفای منیر یاد هما افتادم. بهرام عصبی دستشو گرفت و از سر حیاط بیرونش کرد. تنم از حرص حرفاش میلرزید. بهرام با اینکه خودش هم عصبی بود نگران اومد سمتم و گفت انیس جان، میشه حرفاشو نشنیده بگیری؟ بغض گلومو گرفته بود. کم و بیش میدونستم منیر به بهرام نظر داره. واسه همین مظلوم لب زدم بینتون قول و قراری بوده بهرام؟ یعنی همدیگر رو میخواستید؟ نکنه من آوار شده باشم رو زندگیش. مثل همیشه لبخند مهربونی زد و دستشو دور گردنم انداخت و گفت من هیچ جای زندگیم با کسی قول و قراری نذاشتم الا با تو. دروغ نگم قبل آسمان زندگیم پر قول و قرارای الکی بود، ولی بعد آسمان ترسیدم از آه دخترایی که شاید دامنمو گرفته باشه. منیر بی خودی واسه خودش بریده و دوخته. من تو این 30 و اندی سال عمری که از خدا گرفتم فقط یه نفر رو از ته دلم خواستم. اونم 2 سال پیش بود. حالا ایشالله سر فرصت یه روز واسه تعریف میکنم. بیا بریم تو که این دختره سر صبحی حسابی اوقاتمون رو تلخ کرد. با اینکه ته دلم حس حسادت به دختری که بهرام خاطرشو میخواسته جوونه زده بود، زورکی لبخندی رو لبم نشوندم و کنارش راهی خونه شدم. سر سفره صبحونه‌ای که بهرام تدارک دیده بود، تمام فکرم درگیر حرفای منیر بود. تو این 6 ماه انگاری پاک فراموش کرده بودم که چقدر فاصله هست بین من و بهرام. این که من یه کبوتر لاجونم که پر و بالی واسش نمونده و اون باز خوش سیمای تو قصه هاست. همون جور که لقمه نیمرو هنوز تو دستم بود، بی مقدمه لب زدم بهرام، من میخوام درسمو ادامه بدم. تو کمکم میکنی؟ لقمه یه گوشه لپشو نجاییده قورت داد و گفت چی بهتر از این انیس؟ خیلی دلم میخواست این کارو کنی، ولی دوست نداشتم زورت کنم. منتظر بودم خودت بگی. ذوق زده نگاش کردم و گفتم همیشه دوست داشتم بهرام، ولی خب نشد. لبخند شیرینی زد و استکان چایمو پر کرد و گفت امروز هر چی لازم داری میرم میگیرم انیس. خودم کمکت میکنم تو خونه درس بخونی، چون با هما سختته بخوای بری مدرسه. ذوق زده سری تکون دادم و
یه قلوب چای خوردم. میگم بهرام، به نظر تو هم رخت و لباسای من عین کولیاست؟ اخماشو در هم کرد و گفتم به حرفای اون فکر نکن. اون اگه عقل داشت که حال و روزش این نبود. اصلا سر و وضع خودشو که دیدی. این چه ریخت و قیافه‌ای بود که داشت. بغض توی گلومو به زور قورت دادم و گفتم آخه رضا همیشه میگفت عین پیرزنا لباس میپوشن. لقمه توی دستشو کفری توی سفره انداخت و گفت انیس، نگام کن یه لحظه. این قلب آدماست که صورتشون رو قشنگ میکنه. حالا یارو هر چقدر دلش میخواد بزک دوزک کنه، ولی وقتی دلش سیاه و چرک باشه اصلا نمیشه نگاش کرد. تو با همین لباسای گل و گشاد و به قول رضا پیرزنی قشنگی، چون دلت قشنگه. انیس، میدونی کی دلم بیشتر از قبل واسط لرزید؟ بی حرف سر زدم تو چشمای رنگ شبش. لبخند شیرینی زد و نگاهشو ازم گرفت و گفت وقتی تو بدترین شرایط زندگیت هم حاضر نبودی آوار بشی رو زندگی یه زن بیگناه. وقتی خیلی راحت میتونستی به یه آبستنی و بشی زن دوم مهدی و راحت بچه‌تو بزرگ کنی. وقتی دلت نیومد بری تو زندگی یه تازه عروس و تموم این سختی‌ها رو به جون خریدی، دلم بیشتر واسط لرزید. از تعریف و تمجیداش حسابی خجالت کشیده بودم و مطمئن بودم لپام گل انداخته. سرمو زیر انداختم که ادامه داد اما خب نمیگم هم یکم به خودت برسی بده. با تعجب نگاش کردم که گفت نه قد منیر که انگار داره میره عروسی. همین در حدی که دلت باز بشه و از دیدن صورت خودت تو آینه لذت ببری. اگه دوست داشته باشی عصر میریم بازار یکم خرت و پرت بخری. گفتم اگه تو دوست داری باشه. سرشو تکون داد و نگاهشو دوخت به چشمم و گفت انیس جان، باید خودت دوست داشته باشی. من دلم نمیخواد به ساز من برقصی. به ساز دلت برقص. زن تا وقتی به ساز دلش برقصه زنده است. اصلا ساز دلت چیه؟ گیج و گنگ نگاش میکردم که ادامه داد خودت چی دوست داری؟ دوست داری چه ریختی باشی؟ موهات، لباسات، آرایشت. چشممو تنگ کردم تا یادم بیاد خودم چی دوست دارم. خیلی وقت بود به دل خودم فکر نکرده بودم. دقیقاً از کی؟ از وقتی زن رضا شدم و سعی کردم به ساز دلش برقصم؟ نه، قبل‌تر. وقتی مادرم میگفت دختر دم وقت این ریختیه و من سعی کردم به ساز دل مردم محل برقصم؟ نه، قبل‌تر. وقتی احمد میگفت دختر مدرسه رفتن نمیخواد و من به ساز دلش رقصیدم؟ من از وقتی یادم میومد به ساز دل این و اون رقصیده بودم و انگار که دل خودم سازی نداشت. از خودم شرمنده بودم. با همون شرمندگی لبخندی روی لبم نشوندم و گفتم بهرام، هرچی فکر میکنم چیزی یادم نمیاد. یعنی من تو زندگیم اصلا فرصت نکردم به دلم گوش بدم، ببینم اصلا سازی داره یا نه. تا جایی که یادم میاد به ساز این و اون رقصیدم تا ازم راضی باشن. لبخند تلخی زد و استکان چایش رو همونطور تلخ سر کشید و گفت یکم فکر کن انیس. ببین کجای زندگی حسرت یه نفر رو خوردی. یه نفر که حس کردی دوست داری جای اون باشی. یه نفر که شبیه انیس رویاهاته. با حرفای بهرام بی هوا یاد خانم احمدی تو خیالم افتادم. با اینکه تا حالا یه بارم ندیده بودمش، ولی همیشه تو تنهاییام تصورش میکردم. زن جذابی که کت و دامن خوش دوختی تن داره و موهای بلند رنگ نشده‌اش رو دو مسیو بالای سرش میبنده. زنی که درس خونده و معلم شده. گفتم راستش بهرام، همیشه دلم میخواست عین خانم احمدی باشم. یکی از معلمای مدرسه پسرونه. خنده ملایمی روی لباش اومد و گفت همکار مهدی. لبخند روی لبام ماسید و با تعجب سر زدم بهش و گفتم تو از کجا میشناسیش؟ ابروهاشو شیطون بالا پایین کرد و گفت رضا همش ازشون حرف میزد. یکی دو باری هم با هم دیدمشون. هیچ یادم نمیره که رضا چقدر حرص مهدی رو میخورد. همش میگفت اگه این پسره یه جو ارزه داشت و دست مشروعش رو میگرفت میبرد نشون شریفه میداد، اونم مسخره شیطون میومد پایین و کرشمه رو قبول میکرد. ولی خب مثل این که مهدی از رضا هم بی ارزه تر بود. مات برده نگاش میکردم. فکر این که دل مهدی هم جای دیگه گیر بوده و شریفه به زور واسش راضیه رو گرفته حالمو خراب میکرد. این که دوباره تاریخ داشت تکرار میشد. این که دوباره دختر بیگناهی بازیچه خودخواهی شریفه شده بود. شریفه‌ای که از عاقبت کاری که با من و رضا کرد عبرت نگرفت. بهرام نگاهی به من انداخت و گفت
ببخشید انیس، نمیخواستم ناراحتت کنم. نفسمو پرصدا دادم بیرون و غمزده نگاش کردم و گفتم بهرام، من حال الان راضیه رو بهتر از هر کسی درک میکنم. سخته به زور بدنت به یکی که دلش باهات نیست. سخته وقتی خودت هم دلت باهاش جور نیست مجبور باشی هر کاری از دستت برمیاد واسه گرفتن افسار زندگی تو دستت بکنی. بهرام مظلوم سرشو زیر انداخت و گفت یه چیزی بپرسم؟ گفتم راحت باش. همون جور که با تیکنونی که توی دستش بود بازی میکرد آروم گفت هنوزم دلت پی مهدی گیره؟ بهت زده نگاش کردم. عرق سردی از خجالت روی تنم نشست که گفت ببخشید، سوال بیجایی پرسیدم، ولی خب فکرش عین خورا افتاده به جونم. ساده لوحانه لب زدم تو از کجا میدونی؟ لبخند تلخی زد و گفت پس دلت هنوزم پیشش گیره. هول و دستپاچه پریدم وسط حرفشو گفتم نه به خدا، عشق به مهدی از اولم یه حباب بود، یه حباب که تو روزای سخت زندگی با رضا ترکید و از بین رفت. با نگاه دلخورش سر زده بود به چای یخ کرده‌ای توی استکانم. ادامه دادم بهرام، من هیچ وقت طعم عشق رو تو زندگیم نچشیدم. نه وقتی که تو کوچه پس کوچه های محله های پایین شهر دنبال مهدی میدویدم، نه وقتی تو آرایشگاه های بالا شهر واسه دل رضا خودم رو بزک دوزک میکردم. من حتی تو خونه آقامم ندیدم عشق چه شکلیه که حالا وقتی تو رو بروم نشستی بفهمم حسم بهت عشق یا عادت. من فقط میدونم عشقی حس خیلی عمیقه، عین حسی که فرهاد به شیرین داشته یا حس مجنون به لیلی. من بعد رضا نمردم، شاید این که به هم خیانت کرد بی تأثیر نبود، ولی خب میفهمم که حسم بهش عشق نبود. همون جور که بعد ازدواج مهدیم مجنون نشدم، ناراحت نشدم، درسته طعم عشق رو نچشیدم، ولی یه چیزایی سرم میشه. آدم عاشق طاقت نداره جنازه عشقشو کنار رقیبش ببینه. میمیره، به خدا میمیره بهرام. من وقتی رضا و کرشمه رو کنار هم دیدم نمردم، فقط غرورم له شد، چون واسه به دست آوردن دلی به هر دری زده بودم که جای دیگه گیر بود. حالا میفهمم حسم به رضا عشق و علاقه نبود و فقط از سر نیاز بود. من محتاج مردی بودم که پشتم وایسه. بهرام ساکت و مغموم سر زده بود به صورتم. نفس عمیقی کشیدم و ادامه دادم. حس من به مهدی مال روزایی بود که عقده درس خوندن کل وجودمو گرفته بود. با خودم خیال میکردم اگه زن آقا معلم بشم میتونم درسمو ادامه بدم و منم معلم شم. اینا رو میگفتم، اما دلم به حال صورت گرفته و غمزده بهرام خیلی میسوخت. زورکی لبخندی رو لبم نشوندم و ادامه دادم. بهرام، میدونم الان داری به چی فکر میکنی، به این که الانم به تو محتاجم. درسته، بهت نیاز دارم که سر پا بشم، ولی خب کنارت دلم خوشه. نمیدونم، هنوز نمیتونم بگم عاشقتم و بدون تو میمیرم، ولی واسم خیلی عزیزی، شاید عزیزترین آدمی که تو کل زندگیم داشتم. الانم ما زن و شوهریم دیگه، فکر کنم وقتش باشه بریم سر وقت ملا که درست حسابی محرم بشیم. نگاه ناراحتشو ازم گرفت و نفسشو با حسرت بیرون داد و گفت ولی انیس، من دوست ندارم از سر احتیاج و نیاز زنم بشی. دلم میخواد وقتی کنارمی با تمام وجودت منو بخوای. نگران هما و زندگیمونم نباش. من تا هر وقت بخوای همین جوری کنارتم، تا هر وقت که حس کنی عاشق شدی. حتی اگه یه روز به خودت اومدی و دیدی هیچ حسی به هم نداری. به اینجای حرفش که رسید مکث طولانی کرد و بعدش به زور لب باز کرد و گفت حاضرم از زندگیت برم. در حالی که بغض بدی چنگ انداخته بود به گلوم سرمو زیر انداختم. بهرام بی هیچ حرفی از کنارم بلند شد و رفت سمت حیاط. دوستش داشتم، خیلی هم دوستش داشتم، ولی انگار چشم دلم ترسیده بود از عاشق شدن و عاشقی کردن. عصر همون روز بهرام محبت بانو رو آورد خونه تا از هما مراقبت کنه و ما بریم خرید. بعد از اون حرفا انگار که فاصله افتاده بود بینمون، یا شایدم از همدیگه خجالت میکشیدیم. وقتی پشت ویترین مغازه وای میستاد و با دقت لباسا رو نگاه میکرد، تموم حواس من پی نگاهش بود تا مطمئن بشم ازم دلخور نیست. وقتی با مهربونی لباسای خوشاب و رنگ رو نشونم میداد
بیشتر از قبل به دل بزرگ و مهربونش ایمان آوردم. من عاشق بهرام نبودم، ولی عجیب دلم باهاش بود. دوستش داشتم. از طرفیم بهش احتیاج داشتم. به حضورش، به محبتاش، به حمایتاش نیاز داشتم تا قد بکشم و بشم همون انیس رویاهام. اون روز 3-4 تا شلوار خریدم و 2-3 تا بلوز و 2 جفت کفش پاشنه دار. اونقدری از اون همه خرید کردن خجالت کشیده بودم که وقتی چشمم کت و دامن سبز رنگ پشت ویترین مغازه رو گرفت روم نشد حرفی بزنم. وقتی خرید لباس تموم شد رفتیم یه مغازه کتاب فروشی بزرگ. ذوق زده عطر خوش کاغذای نو و دست نخورده رو کشیدم تو ریه‌هام. بهرام یه عالمه کتاب و دفتر رو هم تلمبار کرد، جوری که به زور تونست خریدارو تا ماشین بیاره. دلنگرون نگاش کردم و گفتم یعنی من قراره همه اینا رو بخونم بهرام؟ در حالی که نفس میزد کتابا رو روی صندلی عقب ماشین جا داد و گفت واسه خانم معلم شدن لازمه دیگه. ناامید از این که مغزم کشش خوندن این همه کتابو داشته باشه رو صندلی نشستم. سرش رو از شیشه ماشین کرد تو و گفت بشین تا من برم یه چیزی بگیرم گلومون رو تازه کنیم. تا بهرام بره و برگرده هلهلکی یه چند تا از کتابا رو باز کردم ببینم چیزی یادم میاد یا نه. انگاری 1000 سال با اون روزایی که میرفتم مدرسه فاصله داشتم که با صدای بهرام به خودم اومدم که میگفت به به، میبینم که وقتو تلف نکردی خانوم. بی توجه به پاکت توی دستش کتاب توی دستم و نشونش دادم و گفتم بهرام من که امیدی ندارم چیزی از اینا سرم بشه. خندید و پاکت خریدش رو صندلی عقب ماشین گذاشت و ظرف فالوده رو دستم داد و گفت من بهت قول میدم سر سال نشده دیپلمتو بگیری انیس. دلم نمیخواست ناامیدش کنم. کم واسم زحمت نکشیده بود. تا برگردیم خونه هوا تاریک شده بود. بهرام دائم از آینده حرف میزد، از اینکه من یه خانم معلم موفق میشم، ولی من تموم فکرم پی هما بود. مطمئن بودم الان هما حسابی گرسنه است و وقت شیرشه و من ساعتها ازش دور بودم و روم نمیشد چیزی به بهرام بگم. وقتی بهرام با خیال راحت ماشین رو دم کوچه پارک کرد و آروم و با حوصله خریدار رو برمی داشت دویدم سمت در حیاط. دلم شور دخترمو میزد. دست کلید توی دستم خیس عرق شده بود و به محض اینکه قفل در رو باز کردم دویدم سمت خونه و با دیدن نورا و فخرالزمان روی پله‌های ایوون بند دلم پاره شد. چادر رنگی از سرم سر خورد و روی زمین افتاد. قلبم جوری به تپش افتاده بود که حس می‌کردم هر آن ممکنه از تو سینه بیرون بزنه. انگار که کسی پاهامو به زمین قل و زنجیر کرده بود و من توان اینو نداشتم که قدم از قدم بردارم. صدای خنده بهرام عین جسم تیزی روی تخت سیاه فکر و خیال‌های تو سرم خط انداخت که میگفت انیس چرا اینجا وایسادی؟ بیا بریم تو دیگه. یه جوری با خیال راحت حرف میزد که انگار حضور نورا و مادرش تو این خونه یه اتفاق عادی بود. به زور خودمو تکون دادم. بدون اینکه حتی نیم نگاهی بهشون بندازم پا تند کردم سمت خونه. دلنگرون هما بودم. فکر این که فخرالزمان بلایی سر دخترم آورده باشه دیوونم میکرد. دستگیره در خونه رو که بی معطلی پایین کشیدم صدای پرشور و نشاط بهرام با ذوق و خنده کنار گوشم بلند شد که گفت تولدت مبارک مامان انیس. ترسیده نگاهی به دور و برم انداختم. کاغذ رنگیای کوتاه و بلندی که از در و دیوار پذیرایی آویزون شده بود. بادکنکای رنگی که این طرف و اون طرف اتاق افتاده بودن. محبت در حالی که هما رو با یه دستش بغل گرفته بود، با دست آزادش بادکنک قرمز رنگی رو تو هوا تکون میداد. عمو فضلی کیک مستطیل شکل بزرگی رو دستش گرفته بود و شونه به شونه محبت وایساده بود. بهت زده برگشتم سمت بهرام که همچنان با خنده پشت سرم وایساده بود و میگفت غافلگیر شدی انیس. لبام میلرزید. لبخند شیرین میزد و پاکت‌های خرید و همونجا کنار در گذاشت و هما رو بغل گرفت. همای قشنگم پیرهن عروسکی زیبایی به تن داشت. بهرام بوسه‌ای روی صورت لاغرش زد و کنارم وایساد. هنوز از شوک دیدن فخرالزمان در نیومده بودم که بهرام سرش رو نزدیک گوشم کرد و گفت نورا یه طبیب واسش گرفته، حالش خیلی بهتره. نگران نباش انیس جان. نگاه نگرانمو سر دادم روی صورت مظلومش. درست روبروم کنار نورا وایساده بود. عین بچه‌هایی که از کار بعدشون پشیمونن نگاه می‌کرد. زورکی لبخندی زدم و نگاهمو دوختم به چشمای مشتاق بهرام و گفتم نمیدونم چی بگم بهرام. این اولین باریه که یه نفر واسم جشن تولد گرفته. که گفت پس تولد پارسال چی؟ خجالت زده سرمو زیر انداختم و گفتم
اونو خودم واسه خودم گرفتم. اصلا بذار ببینم. تو از کجا خبر داری بهرام؟ سرخوشانه سرشو توی گودی گردن هما فرو کرد و نفس عمیقی کشید و گفت خودم به رضا پیشنهاد دادم واسط کتاب بگیره. بهت زده نگاش کردم. سایه بهرام رو روی تک تک خاطرات گذشتم حس می کردم. فریبا دختر محبت خانم در حالی که سعی داشت کیک توی دست عمو فضلی رو روی میز جا بده با ذوق نگام کرد و گفت آقا چند تا شمع بذارم. نگاهم میخ صورت بهرام بود که چشم ازم بر نمی داشت و گفت 18 تا بذار فریبا خانم. من اون شمع تولد 18 سالگیمو کنار مردی فوت کردم که نه تنها واسه دخترم که حتی واسه خودم هم پدر بود. اون شب فهمیدم بهرام نورا رو راضی کرده که واسه تولدم بیان خونه باغ. وقتی میدیدم به کمک فریبا چقدر تدارک دیده واسه تولدم قند تو دلم آب میشد. ته نگاه نورا هنوزم دلخوری موج میزد. اون شب فهمیدم بهرام نورا رو راضی کرده که واسه تولدم بیان خونه باغ. وقتی میدیدم به کمک فریبا چقدر تدارک دیده واسه تولدم قند تو دلم آب میشد. ته نگاه نورا هنوزم دلخوری موج میزد. دلتنگ مهربونیاش بودم، حتی بیشتر از این که دلتنگ مادرم باشم. وقتی با لب و لوچه آویزون اومد کنارم تا هدیه‌مو بده، خجالت زده نگاش کردم. صورتشو مماس صورتم کرد و بوسه‌ای رو هوا زد و گفت درسته ازت دلخورم، ولی چه میشه کرد که دل بهرام واسه تو میتپه. برق اشک رو که تو چشماش دیدم دلم به حالش سوخت. شاید حق با اون بود. بهرام تنها کسی بود که از خانواده هدایت باقی مونده بود و حالا من به راحتی ازشون جداش کرده بودم. آروم گفتم حلالم کن نورا جان. به خدا نمیخواستم اینجوری بشه. نگاه دلخورش رو ازم گرفت و جعبه کوچیکی کف دستم گذاشت و گفت فقط وقتی میبخشمت که بهرام برگرده به اون خونه. نگاهم مات جعبه مخملی کف دستم بود. محبت بانو واسم چند تا گلدون شمدونی کاشته بود و فریبا چند تا دستگیره قوری با دستای خودش بافته بود که بهرام گفت خب حالا نوبت رسید به گل سرسبد مجلس. با اینکه حالم از حرفای نورا گرفته بود زورکی لبخند زدم تا زحمات بهرام به باد نره. بهرام با خنده بسته تقریبا بزرگ کادو پیچ شده ای رو جلوی صورتم گرفت و گفت خدمت شما. درست ارزشتون بیشتر از این حرفاست، ولی خب میدونم که خوشت میاد. ذوق زده کاغذ کادوی زربرقی رو پاره کردم. چشمم که به کت و دامن سبز رنگ افتاد، لبمو به دندون گرفتم تا مبادا اشکم سرازیر بشه. شاید اون کت و دامن با ارزش‌ترین و شیرین ترین هدیه‌ای بود که تو کل زندگیم گرفتم. دقیقاً عین همون کت و دامن خوش‌دوختی که خانم احمدی توی رویاهام تنش می‌کرد. به پهنای صورت لبخند زدم و در حالی که پرده اشک چشمامو پوشونده بود نگاش کردم که گفت ای بابا اونقدر دوستش نداری که داری اشک میریزی؟ خیلی دوستش دارم بهرام، خیلی زیاد. دوستش داشتم، اما نه واسه این که این لباسای خانم احمدی رویاهام بود. دوستش داشتم چون بهرام بدون اینکه حرفی بزنم فهمیده بود گلوم پیشش گیر کرده. تو همین افکار بودم که بهرام گفت اینو گرفتم واسه وقتی که خانم معلم شدی تنت کنی. با پشت دست صورت خیسمو پاک کردم و دستی به پارچه‌ای لطیفش کشیدم. اون شب بعد از رفتن مهمونا وقتی هما بغلم بود و شونه به شونه بهرام از در حیاط برمیگشتیم تو خونه، تازه متوجه شدم رخت و لباسم چه ریختیه. ضربه روی صورتم زدم و نالیدم وای به خدا من خیلی گیجم. کل شبا با این لباسا جلو مهمونا بودم. بهرام نگاهی به سر تا پام انداخت و متعجب لب زد چشه مگه انیس؟ خیلی هم خوبه. نکنه تاثیر حرفای منیر هنوز تو سرته؟ انیس تو کی میخوای باور کنی هر جوری باشی، هر چی بپوشی قشنگی؟ با لبای آویزون گوشه شلوار گشادمو گرفتم و کشیدم بالا و گفتم آخه این ریختی بهرام، با بلوز شلوار گشادی که نورا وقتی آبستن بودم واسم دوخت. گفت آره مگه چیه؟ حتما که نباید یه لباس عیونی تنت کنی. حرفای اون روزم یادت رفت. انیس تو حالا کار داری تا یاد بگیری همه چیز به رخت و لباس آدما نیست. بهرام راست میگفت. من هنوز خیلی جا داشت تا یاد بگیرم ارزش قلب و نگاه آدما از ریخت و قیافشون مهمتره. اون شب بعد از خوابوندن هما جعبه مخملی هدیه نورا رو باز کردم. یه زنجیر پلاک طرح لنگر بود.
بهرام زنجیر رو برانداز کرد و با خنده نگام کرد و گفت مثل این که نورا کم کم میخواد از خر شیطون بیاد پایین. ناراحت نگاش کردم و گفتم نه بهرام، هنوزم ازم دلخور بود. گفت روزی حلالم میکنه که بهرام برگرده به اون خونه. بهرام خندش رو جمع کرد و به پیشونیش چین داد و گفت انیس، تا تو نخوای ما هیچ جا نمیریم. بی خود به دلت بد راه نده. گفتم دوست ندارم از مادرت دورت کنم. من خودمم الان یه مادرم. درک میکنم چقدر سخته غم دوری از بچه. ولی چه کنم؟ میترسم. گاهی شبا کابوس اون روزی رو میبینم که هما رو با خودش برده بود بیرون. و اگه تو نرسیده بودی. با درد چشماش رو هم فشار داد و نذاش ادامه بدم. و فاصلش رو با هم کمتر کرد و سرمو به سینش فشرد و گفت انیس جان، اینقدر فکر و خیال بی خود نکن. الان که اینجاییم و دست هیچ کس هم به هما نمیرسه. خودم قد چشمام ازش مراقبت میکنم. همون جور که سرم روی سینش بود نگاهمو بلند کردم و گفتم ازت ممنونم بهرام. بابت همه چیز ازت ممنونم. لبخند شیرینی زد و بوسه گرمی رو پیشونیم نشون و گفت خب دیگه برو تو اتاقت که دارم از خستگی غش میکنم دختر. خجالت زده دستشو تو دستم گرفتم و بدون معطلی لب زدم بهرام، من دوست دارم. شاید عاشق شدم و خودم حالیم نیست. ولی میدونم که الان بیشتر از هر وقت دیگه‌ای دلم میخواد زنت باشم. گره ابروهاشو از هم وا کرد و دقیق نگام کرد. از خجالت و شرم حرفایی که زده بودم کف دستام خیس عرق بود. بوسه‌ای روی دستم زد و نگاه تبدارشو دوخت به چشام و گفت انیس، ولی من دلم میخواست بی نیاز خاطرمو بخوای. از ته دل. وقتی هیچ نیازی به هم نداری. وقتی اونقدر پاهات جون داشته باشه که بدون تکیه به من بتونی راه بری. دلم اون عشقو میخواد. یه عشق واقعی و بی نیاز. شک نکن تا اون روز منتظر میمونم. حتی اگه قد چند سال طول بکشه. بهرام حرف حقو میزد. یه حرف حقی که برعکس همیشه شیرین بود. عشق اگه از سر نیاز و احتیاج نباشه عشقه. دلنگرون گوشه ناخنمو به دندون گرفتم که گفت انیس چی کار میکنی؟ آروم باش. من بهت اعتماد دارم. مطمئنم تو از پسش برمیای. نگاه مضطربم و خرج صورتش کردم. لبای خشک و صورت خیس عرقش نشون میداد اونم قد من دلنگرون مصاحبه دانشگاه است. عین کف دستم میشناختمش. 4 سال زمان کمی نبود واسه از بر شدن مردی که لحظه به لحظه کنارم بود. عصبی پوست لبمو به دندون گرفتم و گفتم میترسم بهرام، خیلی هم میترسم. نکنه رد بشم و تمام زحمتام به باد بره. نفس عمیقی کشید و نگاهش رو دوخت به در بسته دفتر مدیر، جایی که هر چند دقیقه یه بار یه جوان مضطرب واردش میشد و بعد با لب و لوچه آویزون ازش بیرون میزد. بهرام گفت حالا نشدم که نشد. قصه نداره که. تو کم هنر نداری واسه رو کردن انیس خانم. هرسی نگاش کردم و تا خواستم جوابشو بدم زنی که پشت میز نشسته بود اسممو صدا زد. در حالی که دستم تو دست بهرام بود نزدیک در شدم که گفت آقا لطفاً اجازه بدی دخترتون تنها بره داخل. دور و برمو نگاهی کردم و با دیدن اخمایی در هم بهرام تازه دوزاریم افتاد که منظور اون زن چی بود. اخمامو در هم کشیدم. توی این چند سال اولین باری نبود که این اتفاق واسمون میافتاد. فاصله سنی 16 سال چیز زیادی نبود که اونقدر به چشم بیاد. ولی تار موهای سفیدی که لابلای موهای سیاهش لونه کرده بود سنشو بیشتر نشون میداد. آروم زیر گوشم گفت انیس، تو برو تو و کاریت نباشه. از هیچی هم نترس. من همینجا منتظرت میمونم. با اینکه تمام هوش و حواسم مونده بود پی اخمایی در هم و صورت بغ کردهش راه افتادم سمت اتاق. وقتی زن و مرد جوونی ازم سوالای پیش و پا افتاده میکردن نیمه بیشتر فکرم پی بهرام بود. پی اینکه الان به چیا فکر میکنه. خوب میشناختمش. میدونستم الان به این فکر میکنه که اگه سر راه من سبز نشده بود ممکن بود بتونم با یه مرد جوانتر ازدواج کنم. گاهی اونقدر با این افکار ذهن و روحشو داغون میکرد و خودشو میخورد که تا چند روز اوقاتش تلخ بود. تو فکر همین چیزا بودم. خب خانم، میتونید برید، بهتون خبر میدیم. وقتی مدارکمو زیر بغل زدم و از اتاق بیرون اومدم بهرام با صورتی پکر به دیوار روبروی دفتر تکیه کرده بود. این مرد اونقدری واسم با ارزش بود که با اخم و ناراحتیش فراموش کنم که تا همین چند لحظه پیش کم مونده بود به خاطر مصاحبه پس بیفتم. همونطور که نگام میکرد گفت
سخت بود. نگاهم هنوز به لب و لوچه آویزونش بود و گفتم نه اصلاً. لباشو به زور به خنده باز کرد و گفت دیدی گفتم راحته انیس. در جوابش گفتم هنوز که چیزی معلوم نیست. وای نستادم تا جواب حرفمو بده و راه افتادم سمت میز همون زن پرفیس و افاده‌ای که اوقاتمونو با یه حرف نابجا تلخ کرده بود. با تمام حرصی که ازش تو دلم سراغ داشتم پوشه مدارکم رو روی میز کوبیدم و گفتم خدمت شما. پشت چشمی واسم نازو کرد و پوشه رو توی کشو انداخت و گفت خوش اومدی. دلم از زمین و زمان پر بود و این زن شده بود قوس بالا قوس و اگه بهرام دستمو نمیگرفت و نمیکشید سمت در خروجی کنترلمو از دست میدادم و کیساشو میگرفتم و میکشیدم. بهرام آروم گفت انیس جان بی خیال شو. اون بنده خدا که گناهی نداره. همه همین فکر رو میکنن. با عصبانیت گفتم همه غلط کردن. آقام از مادرم 10 سال بزرگتره. مجید از آبجیم 8 سال. حالا انگار 16 سال چقدر فرق داره. لبخند تلخی زد و در ماشینو واسم باز کرد و گفت بیا برو بشین تو ماشین انیس. انگاری گرما زده شدی عقلت تاب برداشته. کلافه روی صندلی جلوی ماشین جا خوش کردم. اضطراب مصاحبه ورودی دانشگاه ملی و حرف اون زن یه طرف، گرمای هوای تیرما یه طرف دیگه. همون جوری که خودمو با ورق کاغذای توی دستم باد می‌زدم، نگاش کردم و گفتم بهرام چقدر طول میکشه خبر بدن. مثل همیشه لبخند مهربونی زد و دستمو تو دستش گرفت و گفت 1-2 هفته. ولی خب باید قول بدی اگه جواب اونی نشد که باید بشه کم نیاری. با اینکه مطمئن بودم اگه قبول نشم تمام امیدم ناامید میشه، چشممو باز و بسته کردم که گفت خب دیگه حالا بریم یکم خنزل پنزل بگیریم واسه هما خانوم که این چند ماه اخیر خیلی بهش بی‌توجهی کردیم. با یادآوری هما لبخند نشست رو لبام. دخترمون 4 سال و نیمه شده بود و به قول بهرام یه انیس تا ابعاد کوچیک‌تر. ولی شیرین زبونی و اخلاقش با خود بهرام مو نمیزد. 6 ماهی میشد که بعد از گرفتن تصدیق دوره دوم مدرسه درگیر آزمون دانشگاه بودم. اونقدر خودمو سرگرم درس و کتاب کرده بودم که گاهی یادم میرفت یه زن متأهلم و مادر یه دختر. توی این 6 ماه بهرام همه جور منو کشیده بود. بعد از خرید تمام خوراکی‌های مورد علاقه‌ش و چند تا عروسک گرون قیمت که من تا میتونستم مقاومت به خرج داده بودم واسه نخریدنشون و زور بهرام عین همیشه بهم چربید، راه افتادیم سمت خونه باغ. سرمو چسبونده بودم به شیشه ماشین و فکرم پر میکشید به یه رویاهام. پی اون کت و دامن سبز رنگی که هنوزم دست نخورده، کنج کمد چشم انتظار بود. پی بهرامی که دیگه حتم داشتم 1 دل نه بلکه 100 دل عاشقشم و اون هیچ جوره حاضر نبود کوتا بیاد. اگه برق تو چشماشو محبت کلامش نبود شک میکردم به عشقی که بهم داره. بهرام شده بود عین یه سایه‌ای که لحظه به لحظه دنبالم بود و هر وقت سعی میکردم بهش نزدیک بشم ازم دور و دورتر میشد. هنوز از سر کوچه نگذشته بودیم که با دیدن موتور احمد سر خیابون اخمامو درهم کردم و گفتم بهرام باز این چی میخواد؟ حرف حسابش چیه که هر روز خدا میاد سر وقتت؟ بهرام چینی به پیشونیش داد و سرعت ماشین رو بیشتر کرد و گفت والا نمیدونم انیس، حالا بریم ببینیم چی میگه. عصبی نفسمو بیرون دادم و به محض اینکه بهرام ترمز کرد از ماشین پیاده شدم و چند تا از پاکت‌های خرید و چنگ زدم و پاتون کردم سمت خونه. دلم نمیخواست باهاش روبرو بشم. با اینکه توی این چند سال گهگداری گذرمون به هم میافتاد، اما هنوزم کینه گذشته به دلم مونده بود. هیچ وقت یادم نمیره وقتی واسه بار اول منو با موی کوتاه شده و شلوار جین و بلوز آستین سرب توی خونه آقام دید چه قشقرقی به پا کرد و اگه از ترس بهرام نبود همونجا سرمو بیخ تا بیخ میبرید. با یادآوری اون روز ناخودآگاه لبخند نشست رو لبام. اینکه به پیشنهاد بهرام موهامو مدلی کوتاه کرده بودم که از بچگی دوست داشتم و مادرم همیشه غرغر میکرد که دختر نباید موهاش بالاتر از کتفش باشه. یادم هما 1 سال و نیمه بود که بعد از چندین وقت رفتیم خونه آقام. هنوز با گذشت 3 سال وقتی یاد استرس اون روز میافتم کف دستام خیس عرق میشه. وقتی با اطمینان به بهرام شلوار جین روشن پاچه گشادم و پام کردم و رژ لب کمرنگی رو لبام کشیدم و راهی محله قدیمی شدم. نگاه‌های مردم هنوزم که هنوز جلو چشممه. صورت مظلوم و غمزده معصومه وقتی با شکم ور اومده و بچه به بغل با رنگ پریده گوشه ی حیاط وایساده بود تا چند شب نمیذاش خواب به چشمم بیاد.
اون معصوم عجیب شبیه انیس روزای گذشته بود و اون کبودی زیر چشمش شبیه ترشم میکرد. صدای احمد که به گوشم خورد پاکت‌های خرید روی زمین گذاشتم و گوشمو به در حیاط نزدیکتر کردم تا بهتر بتونم صداشو بشنوم که میگفت داداش روم به دیوار، میدونم پررویه ولی خب دست و بالم یکم تنگه. حاجی هم نداره کمکم کنه. اگه بتونی دوباره پشتم در بیای بتونم یکم قرض و قله ها رد کنم، فرشا رو که فروختم همه رو با هم با اون قبلیا یه جا بهت میدم. ابروهامو تو هم گره کردم و دستمو به دستگیره در گرفتم. یه جوری با احترام حرف میزد که خودم هم شک کردم به احمد بودنش. سرمو با تأسف و حرص به دو طرف تکون دادم و صدای بهرام میومد که میگفت باشه احمد جان، ولی خب این که نشد تو هی چند وقت یه بار میای یه پولی میگیری و میری. نه که خدایی نکرده فکر کنی دارم منت سرت میذارم و واسه خاطر خودت میگم یه دستی به سر و گوش زندگیت بکش. اینجوری خوب نیست به خدا. من جای احمد عرق سرد نشست رو تنم. خجالت زده و شرمنده لبمو به دندون گرفتم که احمد گفت نه خیال تخت داداش، این بار آخره، میخوام یه تکونی به زندگیم بدم. بهرامم در جوابش گفت باشه به خاطر انیس این بارم کمکت میکنم، ولی به مجید گفتم به تو هم میگم از این به بعد رو کمک من حساب نکنید. که احمد گفت داداش این چه حرفیه؟ فامیل واسه همین روزاست دیگه، ما گوشت همو بخوریم استخونه همو دور نمیندازیم که. هرسی دندونامو رو هم فشار دادم. بی حرکت پشت در وایسادم و به محض اینکه صدای روشن شدن موتور احمد به گوشم خورد نفس عمیقی کشیده و چش دوختم به در تا بهرام وارد حیاط بشه. بقیه پاکت‌های خرید تو دستش بود. به سختی درو با پاش بست و وقتی چشمش به منی که با اخمایی در هم کنار در وایساده بودم افتاد جا خورد و گفت چرا اینجا وایسادی؟ چرا نرفتی تو انیس؟ لبای خشکم و با زبونم تر کردم و گفتم بهرام چرا کمکش میکنی؟ مگه چه خیری ازش دیدی؟ با ناراحتی گفت پس گوش وایساده بودی؟ زشت خانم معلم، این کارا از شما بعیده. کلافه دستی به کمر زدم و اخمامو بیشتر تو هم کردم و گفتم بهرام مسخره بازی در نیار، دارم جدی حرف میزنم. که با همون نگاه مهربونی که توی چشمام دوخته بود گفت به خاطر تو. عصبی پامو زمین کوبیدم و گفتم آخه مادرت خوب، پدرت خوب، به خاطر چیه من؟ هان احمد کجای زندگیم دست منو گرفته که تو واسه خاطر من دستشو میگیری؟ یا همون آبجی مریم و مجید کجا هوامو داشتن؟ تو بدترین روزای زندگیم جوری همشون پشتمو خالی کردن که حتی جرئت نکردم بگم بچه دارم و از ترس کاراشون پناه بردم به یه مرد غریبه. صورت بهرام که رنگ دلخوری به خودش گرفت تازه فهمیدم چه خاکی به سرم شده و چه حرف نابجایی زدم و سری گفتم ببخشید عزیزم، منظورم این نبود، یعنی میخواستم بگم اون موقع غریبه بودی دیگه. با اینکه میدونستم هنوزم ازم دلخوره پاکت‌های خرید و زیر بغل زد و گفت عیبی نداره انیس، بیا بریم تو که هما منتظره. وقتی بهرام با شونه‌های افتاده را افتاد سمت ساختمون هرسی مشتی تو سر خودم زدم و گفتم خدا لعنتت کنه انیس که یک کلمه حرف درست درمون بلد نیستی بزنی. ببین چه جوری دل مهربونش رو شکستی. فریبا دختر محبت بانو اکثر روزای هفته میومد خونه باغ کمکم. اون روزم اومده بود تا وقتی ما خونه نیستیم از هما مراقبت کنه. عطر باقالی پلو و ماهیچه‌ای که بار گذاشته بود کل خونه رو پر کرده بود. رختامو عوض کردم و کمکش سفره نهار رو چیدم. صدای بازی و خنده هما و بهرام از تو اتاق می اومد. هرچی اصرار کردم فریبا واسه نهار نموند و رفت. بعد از رفتنش هر دو رو صدا زدم و گفتم بهرام جان، هما جان، بیایید نهار حاضره. بعد مدت‌ها یه دستی به سر و صورتم کشیده بودم و یه رخت درست و حسابی تنم کرده بودم. این مدت اونقدر غرق درس و دانشگاه بودم که پاک فراموش کرده بودم یه زن شوهر دارم. پشت لبم از فشار بندی که با بدبختی روی سیبیلام چرخونده بودم میسوخت. شاید 1 سالی میشد صورتمو بند ننداخته بودم. هما با دیدنم گفت مامان چه خوشگل شدی. با خنده هما رو توی آغوشم کشیدم. بیچاره دخترکم که پاسوز عقده‌های مادرش شده بود. اونقدر تو تب و تاب رسیدن به آرزوهای کهنه و دست نیافتنین بودم که پاک وظایف مادرانه و زنانم رو فراموش کرده بودم. یادم رفته بود دخترکم تو خونه حسرت به دل یه مادر شاد و خوشحال و آراسته است. مادری که دمدمای رسیدن پدر به خونه پیرهن چیندار تنش کنه و روش لب قرمز رو لبای بیرنگش بکشه.
مادری که وقتی عطر پلوهای خوش آب و رنگش خونه رو پر کرده آواز عاشقونه زمزمه کنه. اونقدر سرگرم درس و کتاب بودم که پاک فراموش کرده بودم یه زنم. زنی که هر چقدر هم دلش پر باشه از عقده‌های قدیمی، یه مادره، یه همسره. بشقاب غذای بهرامو پر از باقالی پلو کردم و روبروش گذاشتم. ذوقلونه کرده تو چشماش رو که دیدم فهمیدم اونم قد هما چشم انتظار یه زن شاد و خوشحاله. انگار که یکی بی هوا با پا تو سرم کوبید و گفت انیس، بسته هرچی این چند سال واسه رسیدن به رویاهات بدو کردی، به خودت بیا. بشقاب غذای هما رو هم پر کردم و اولین قاشق رو خودم با دست گذاشتم تو دهنش. برق چشماش، انرژی زیادش موقعی حرف زدن، رفتار ذوق زدش همه و همه نشون میداد اونم از بودنم خوشحاله، از درست و به موقع بودنم، نه هلهلکی و دفتر کتاب به دست. اون روز شاید واسه اولین بار بعد از سالها بدون دغدغه از ته دلم کنار بهرام و هما نهار خوردم. همون روز سر سفره وقتی وابستگی و علاقه بیش از حد هما رو به بهرام دیدم تصمیم گرفتم تو اولین فرصت باهاش حرف بزنم. بس بود هرچی تحمل کرده بودم. باید تکلیف جفتمون رو با این زندگی روشن می‌کردم. دیگه الان خوب می‌دونستم که جفتمون همه عاشقانه می‌خوایم. فقط نمی‌دونستم دلیل این رفتار بهرام چیه. بعد از ظهر بود که هما خوابش برد و بهرام روی تخت زیر آلاچیق وسط حیاط دراز کشیده بود. هندونه قاش کردم و توی ظرف گذاشتم و راه افتادم سمتش. ساعدش رو روی چشماش گذاشته بود و خوابیده بود. سینی رو لبه تخت گذاشتم. آبپاش رو از حوض آب پر کردم و دور و بر تخت رو آبپاشی کردم تا هوا کمی خنک‌تر بشه. که با صدای بهرام به خودم اومدم که میگفت عجب تصویر قشنگی. جون میده یه نقاش ماهر بیاد نقشش رو بزنه به تابلو. متعجب نگاش کردم. نشسته بود لبه تخت و همونطور که لبخند به لب داشت ادامه داد. یه زن زیبا و بی‌نقص که موهای موجدار مشکیشو ریخته دورشو با یه پیراهن گلدار کوتاه حیاط و آبپاشی میکنه. قشنگ نیست؟ زبونم بند اومده بود از حرفای پرمهر و قشنگش. خجالت زده لبخندی زدم و آبپاشو کنار گذاشتم و رفتم سمتش. که گفت خیلی بهت میاد انیس. به پیراهن گلریز و چین دارم اشاره میکرد. پیراهنی که سال گذشته نورا به هم ایدی داد و به زبون بی زبونی به هم گفت بیشتر به خودم برسم. گفتم ته کمد پیداش کردم. اونقدر فکر و هوشم پی درس و دانشگاه بود که فراموشش کرده بودم. لبخند شیرینی زد. قاچ هندونه ای رو سر چنگار زد و جلوی دهنم گرفت و گفت بگو تموم هوش و حواسم پی اون کت و دامن سبز رنگ بود. باقی رو نمیدیدم. راست میگفت. از حرفی که زد خجالت زده شدم. نگاش کردم. قاچ هندونه‌ای تو دهنش گذاشت و نگاهش رو ازم گرفت. که گفتم واقعا نمیدونم چی بگم بهرام. انگار عقده چشمامو کور کرده بود. دلم میخواست هر جور شده خودمو بکشم بالا. دلم میخواست به همه ثابت کنم که یه زن میتونه روی پای خودش وایسه. امروز که امتحان دانشگاهو دادم انگار یهویی که از خواب بیدارم کرد. انگار تازه فهمیدم کجای زندگیم وایسادم. تازه یادم اومد یه زنم. لبخند تلخی زد و نگاهشو دوخت تو چشمام و گفت خدا رو شکر انیس خانم که امتحان تو دادی و یه نظر به ما بدبخت بیچاره ها انداختی. لبمو از شرم به دندون گرفتم و گفتم بهرام جان ازت میخوام یه ملا بیاری دوباره عقدمون کنه. لبخندی که روی صورتش بود یهو محو شد و گفت که چی بشه؟ حالم دگرگون شده بود. اما شرم و حیا رو کنار زدم و گفتم میخوام راستی زنت بشم بهرام. اصلا شاید دلمون خواست واسه هما هم بازی بیاریم. من دیگه الان میتونم رو پای خودم وایسم. لبخند با نمکی زد و گفت اون وقت اگه آزمون دانشگاه رد بشی چی؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم مهم نیست. مهم اینه من تمام تلاشمو کردم. به قول خودت اونقدر هنر دارم که یکی دیگه شروع کنم. لبخندی روی لبش اومد و گفت مثلا وقتی داشتم ظرفای نهار رو میشستم به همش فکر کرده بودم. به اینکه برم سر وقت اکرم خانوم. شنیده بودم یه کارگاه خیاطی زده. دلم میخواست بر دستش وایسم. لبه پیرهنمو به بازی گرفتم و گفتم میخوام کار کنم بهرام. تصمیم گرفتم برم توی کارگاه خیاطی بر دست وایسم. شاید پولش زیاد نباشه ولی لااقل کاری رو میکنم که خوب بلدم. از نگاه خیره‌اش به حرکت دستام میفهمیدم چقدر ذهنش درگیره. گفتم بهرام جان من از ته دلم میخوامت. این مدت هم که دیدی اینقدر درگیر بودم تمام هماغمم این بود که برسم به اون چیزی که همیشه دلم میخواست.
نگاهشو از دستام گرفت و دوخت به چشمام و گفت انیس جان، الان وقتش نیست. یکم صبر کن جواب دانشگاهت بیاد. حرسی نفسمو بیرون دادم و گفتم بهرام، به خدا دارم کم کم بهت شک میکنم. یه جوری دست رد به سینم میزنی که اگه اینه کف دستم نمیشناختمت میگفتم تنبونت دوتا شده. اگه اون برق تو چشماش نبود، اگه اون ذوق تو رفتار و مهر و محبتش به هما نبود، بهش شک میکردم. با خنده دستمو گرفت و بوسه نرمی روش نشوند و گفت من تو همین یه دونشم موندم انیس خانم، ولی یکم بهم فرصت بده. قول میدم تا چند وقت دیگه همه چیزو واسط راستوریست کنم. زل زدم تو نگاهش که غم ازش میبارید و گفتم فقط تا روزی که جوابو بیاد وقت داری بهرام خان. به جون هما بعدش دستشو میگیرم و از اینجا میرم یه جایی که دست هیچکی بهمون نرسه. وحشت زده نگام کرد. دروغ نگفته بودم. اگه بازم دست رد به سینم میزد میرفتم. واسه همیشه میرفتم. عین ماهی بیرون افتاده از سنگ آب لباش باز و بسته میشد و هیچ صدایی ازش در نمیومد. میدونستم چقدر به هما وابسته است. حتی شاید بیشتر از من میخواستش. مطمئن بودم تهدیدم کارساز میشه. انگار یه حس شومی تو سرم فریاد میزد. اگه تهدیدت کارساز نشد، اگه بازم مثل تموم این مدت لب از لب باز نکرد و وایساد و نگاه کرد، چی؟ میخوای بری؟ کجا میخوای بری؟ با اینکه ته دلم خالی شده بود دستامو مشت کردم و نفس عمیقی کشیدم. من الان زمین تا آسمون با اون انیس فرق دارم. با اون زنی که به هر سازی میرقصید تا دل مردی رو به دست بیاره که دلش جای دیگه گیر بود. من الان یه زن قوی و محکم بودم. درست بند وجود این زن قوی رو مدیون بهرام بودم، ولی دیگه کارد به استخونم رسیده بود. دلم میخواست عین تمام زنای اطرافم یه زندگی عادی داشته باشم. دلم آغوش پرمهرشو میخواست، عطر تنشو میخواست. در حالی که سنگینی نگاهشو حس میکردم، قدممو تندتر کردم سمت ساختمون و ازش فاصله گرفتم. تک تک روزایی که چشم انتظار جواب دانشگاه بودم، یه حس غریبی عین خوره افتاده بود به جونم. فکر این که اگه بهرام قبولم نکنه، باید دوباره از نو شروع کنم. فردای روزی که با بهرام حرف زدم، عزممو جست کردم تا برم محله قدیمی و یه سری به اکرم خانوم بزنم. بی ترس و واهمه دست هما رو تو دستم گرفتم و راهی شدم. بهرام صبح زود از خونه زده بود بیرون. این روزا من شده بودم جن و اون شده بود بسم الله. به وضوح حس می‌کردم ازم فراریه. سرم از هجوم افکار بد داشت میترکید و هما همون جور که دستشو دستم بود تو کوچه پس کوچه های محله قدیمی لیلی می‌کرد. فارغ از حرف و حدیث مردم محل، یه پیراهن گلدار که بلندیش تا یه وجب بالای مچ پام بود تنم کرده بودم و موهامو با یه روبان بالا سرم بسته بودم. نگاهم به در خونه شریف خانم بود که هما گفت مامان میخوایم بریم پیش زهرا. نگاهمو به زور از در نیمه باز خونه گرفتم و دوختم به هما و صورت مظلومش و گفتم نه مامان جان، میخوایم بریم جای دیگه. بی توجه به بیقراری ها و بهونه‌گیریاش واسه دیدن دختر برادرم کشون بردمش ته کوچه. اکرم خانم یکی از بزرگترین اتاقای خونش رو کرده بود کارگاه خیاطی و به دخترای جوان محل خیاطی یاد میداد. تقی به در نیمه باز خونه زدم و سرک کشیدم تو حیاط. کفشای ردیف شده جلوی در اتاق خیالمو تخت کرد. هما هنوز بهونه خونه آقامو میگرفت و من کلافه از گرمای هوا دستی به گردنم کشیدم و واسه بار سوم اکرم خانومو صدا زدم. طول کشید تا در اتاق باز بشه و قامتش تو چارچوب در ظاهر شه. چشماشو تنگ‌تر کرد تا صورتمو بشناسه. پیش دستی کردم و با خنده گفتم سلام اکرم خانوم، انیسم، دختر مهین خانوم. تو کسری از ثانیه گل از گلش شکفت و ذوق زده سمتم اومد. مادرم میگفت از وقتی تو محل چو افتاده که دختر مهین خانوم شوهر کرده به یه از ما بهترون، همه تا کمر واسش دلا میشن. چیز عجیبی نبود این رفتار. من مردم محلم رو بهتر از هر کسی میشناختم. آدمایی که شخصیت و شعور بقیه رو با اندازه جیبشون برانداز میکردن. اکرم خانوم گفت به به انیس خانوم، چه عجب یادی از فقیر فقرا کردی. عجب سر و ریختی به هم زدی. ماشاءالله ماشاءالله، چشمم کف پات چه آبی رفته زیر پوستت. میونه قربون صدقه های یه بندش یهو چشمش افتاد به هما که کنارم وایساده بود و نق میزد و گفت نکنه این دخترت انیس؟ هزار الله اکبر، عین خودت پنجه آفتابه. پس چی میگفت اون شریفه از خدا بی خبر که عروسم بچهش نمیشد و این حرفا؟ کجاست بینه این دسته گلو؟ لبخند زورکی زدم و نگاهی به در اتاق انداختم و گفتم
راستش شنیدم کارگاه رو انداختی. گفتم بیام ببینم بر دست نمیخوای؟ به کار نیاز دارم. جفت ابروهاش از تعجب پرید هوا و گفت خدای نکرده بلایی سر شوهرت اومده، نیازی به کار کردن تو نداشت. نفس عمیقی کشیدم و گفتم نه خدا رو شکر خوبه، واسه خودم میخوام. یعنی چون به خیاطی علاقه دارم دلم خواست بیام بر دستت، وگرنه پولش زیاد مهم نیست واسم. هنوز مشکوک نگام میکرد، انگاری که سر و وضع مرتبم دو دلش کرده بود. به زور لبخندی زد و دستشو پشت کمرم گذاشت و گفت بیا تو دختر، کلش واسه خودت. بر دست چیه؟ همون جور که هم قدمش شده بودم دست هما رو محکم تو دستم گرفتم و راه افتادم سمت اتاقی که چند جفت کفش زنونه پشت درش ردیف شده بود. به محض ورودمون اکرم خانم با چند تا سرفه مصلحتی گلوشو صاف کرد و گفت خانوما یه لحظه دست نگه دارید، این انیس خانم دست راست منه. اگه یه روزی من نبودم حرفش حرف منه. ماشاءالله دست و پنجش هم حرف نداره. یاد روزایی افتادم که هر وقت سرش زیادی شلوغ میشد دوخت و دوزای راحتشو میداد دست من. 4-5 تا زن و دختر جوان دور تا دور اتاق روی میز و صندلی‌های چوبی زوار در رفته نشسته بودن. دخترایی که بی شباهت به انیس سالهای گذشته نبودن. میونه چند جفت چشم مشتاق نگاهم گره خورد به صورت آشنای زن جوانی که خیره نگاهم میکرد. ابروهای پهن و صورت سبزه. هرچی به مخم فشار آوردم تا یادم بیاد کیه و کجا دیدمش راه به جایی نیاوردم. وقتی به درخواست اکرم بالا سر یکی از دخترها وایسادم تا الگوی شلوار راسته بکشه، هما سرگرم ماهیایی توی حوض وسط حیاط بود. نزدیکای ظهر بود که اکرم خانم اعلام کرد وقت کلاس تموم شده. کلاف دستی به پیشونی خیس از عرقم کشیدم و سرمو از روی تیکه پارچه‌های بدرنگ دخترک بلند کردم. وقتی نگاه میخ شده یه زن جوان رو روی خودم حس کردم، هول و دستپاچه لبخند زدم که پشت چشمی نازو کرد و نگاهش رو ازم گرفت. راضیه، بیا برو، مادر شوهرت اومده سر وقتت. رد نگاه اکرم خانم رو که گرفتم، رسیدم به همون زن جوان سبز رو که نگاه میخ شدهش رو روی خودم حس کرده بودم. انگار که یکی پس گردنم رو گرفت و پرتم کرد تو روزای گذشته. وقتی واسه اولین بار دیدمش. دختر دایی محمود که شریفه واسه مهدی لقمه گرفته بود. نگاهی به سر تا پاش انداختم. رخت و لباسش حتی از اون زمان من هم بدتر بود. کنجکاو پشت سرش از اتاق بیرون زدم و با دیدن شریفه در حالی که چادرش رو دور کمرش بسته بود و دست به کمر وسط حیاط وایساده بود و به هما نگاه میکرد، بند دلم پاره شد. حتی تصور این که یه روزی شریفه بفهمه هما دختر رضاست حالمو خراب میکرد. هول زده دویدم سمت هما و دستاشو از تو حوض آب بیرون کشیدم. سنگینی نگاه شریفه باعث شده بود دست و پامو گم کنم. وقتی سایه‌اش رو نزدیک خودم حس کردم، پیرهنمو تو چنگ گرفتم و سرمو بالا کردم که گفت به به انیس خانوم، پارسال دوست و امسال آشنا. چه ریخت و قیافه‌ای هم به هم زدی. تو کاباره‌ای، سینمایی، جایی مشغول شدی. اون زمان تو محل ما هر زنی بازیگر سینما میشد، انگ بدکاره بودن بهش میزدن. اخمامو در هم کردم و انیس بی زبون سابقی رو که سعی داشت بیالونه کنه تو کلم کنار زدم و گفتم حالا رقاصه یا بازیگر، فرقش به حال شما چیه؟ خدا رو شکر که دیگه صنمی با هم نداریم. با اینکه از حاضر جوابیم حسابی جا خورده بود، خودش رو نباخت و با همون قیافه حق به جانب شونه‌ای بالا انداخت و گفت آره خدا رو شکر، دخلی به ما نداری، ولی آقا تو برادرت باید کلاهشون رو بذارم بالاتر. من که همون موقع به مهدیم گفتم این دختره آب ندیده، وگرنه شناگر خوبیه. بی توجه به حرفاش دست هما رو گرفتم و از لبه حوض بلند شدم که گفت میذاشتی کفن بچم خشک بشه، بعد خودتو مینداختی تو بغل رفیق از خدا بی خبرش. چه زودم واسهش طوله پس انداخته بی معرفت. دستام از حرص و ترس شروع کرده بود به لرزیدن. اکرم که دید شریفه میخواد معرکه را بندازه کنارم وایساد و گفت انیس جان، قربون قدت، تو که میدونی این زن چه جور آدمیه. اگه اینجا وایسی میخواد اعصابتو خراب کنه. بیا برو، واسه موضوع اینا فردا حرف میزنی. اگرم ممکنه دیگه دخترتو نیار. آخه شریفه هر روز میاد پی عروسش، میگم هی نبینه داغ دلش تازه شه. دلخور از حرفای اکرم خانوم دست هما رو گرفتم و بی حرف و خداحافظی از خونشون زدم بیرون. از آتیش اکرم آبی واسه من گرم نمیشد. باید دوباره دست به دامن بهرام میشدم. با اینکه این مدت رفتارش حسابی با هم سرد شده بود، ولی چاره‌ای نداشتم. اونقدر از حرفای شریفه و رفتار اکرم کفری شده بودم که بدون سر زدن به خونه آقام برگشتم خونه خودمون. قید کار کردن تو اون محل و خونه اکرم رو باید میزدم.
2 ساعتی از وقت نهار گذشته بود که رسیدیم خونه. ناخنامو اونقدری با حرص کف دستم فشار داده بودم که دستام بی‌حس شده بود. کلید رو که تو قفل در حیاط چرخوندم، دستگیره در بی هوا از تو دستم کشیده و چهره سرخ از حرص بهرام روبروم ظاهر شد و گفت: هیچ معلوم هست کجایی انیس؟ دلم هزار را رفت. هما که تمام طول مسیر به جونم غر زده بود، به حالت قهر خودش رو انداخت تو بغل بهرام و شروع کرد به نق زدن. بابایی، مامان منو نبرد پیش زهرا باهاش بازی کنم. با اینکه بهرام از اون دست مردایی نبود که اینجور وقتا صداشونو میندازن پس کلشون، اما ترس بدی افتاد به جونم که نکنه از تنها رفتنم به اون محل عصبی بشه و گفت: رفته بودی اونجا چرا؟ اونم تک و تنها. با اخمای درهم و فک منقبض شده نگام میکرد. شاید تو این چند سال اولین باری بود که این ریختی میدیدمش. آب دهنمو با ترس قورت دادم و گفتم: رفتم کارگاه اکرم خانم واسه کار بهرام. چشماشو با حرص رو هم فشار داد و نفس عمیقی کشید و گفت: جا قحط بود انیس. آره، اونقدر لنگ پولی که بری تو دهن گرگ. انیس خیلی بچه‌ای به خدا. از لج من باید این کارا رو بکنی. مظلوم نگاش کردم و گفتم: میخوام رو پای خودم وایسم که خیال نکنی بهت نیاز دارم، که بدونی چقدر دوستت دارم، بدون اینکه حس نیاز باشه. عاشقتم بهرام، اینو بفهم. چپ چپ نگام کرد و هما رو زمین گذاشت و گفت: بابا جونم، تو برو تو خونه، ما الان میایم. برو ببین چه ناهاری واسط پختم. با نگاهش هما رو بدرقه کرد و وقتی خیالش راحت شد که رفته تو، برگشت طرفم و گفت: انیس خانم، یعنی این زندگی اونقدر واسط بیارزشه که راحت سرش قمار میکنی؟ نمیگی یه وقت تو اون خراب شده یکی هما رو میبینه و شک میکنه؟ هنوز که نمردم که راه میافتی تو گوشه خیابون پی کار. اگرم میگی میخوای کار کنی، دست تو جیب خودت باشه، خب به خودم میگفتی. یه جای درست درمون واسط جور میکردم. شرمنده نگاش کردم و گفتم: باشه بهرام، پس یه جایی واسم پیدا کن. میخوام رو پای خودم وایسم. شاید نیاز باشه فقط به پول خودم تکیه کنم. اخماش که بیشتر تو هم شد خودم رو باختم. که ادامه داد: همین نیست. این همه سال زندگی کردیم که تهش اینو بگی. لجوجانه سر تکون دادم که ادامه داد: باشه، پس خودت خواستی نیست. وقتی به حالت قهر از خونه رفت، همونجا گوشه ی حیاط زیر برق آفتاب نشستم. دلنگرون زندگی و آینده‌ای بودم که هیچی ازش نمیدونستم. اصلا دلیل رفتارای بهرامو درک نمی‌کردم و حتی فکر کردم به جدایی هم حالمو دگرگون و بد می‌کرد. من طاقت یه لحظه دوری از بهرامو نداشتم. اون روز نهاری که بهرام پخته بود رو با هما خوردیم و خودش تا آخر شب برنگشت. دلم پر می‌کشید به هوای مهربونیاش که حالا چند روزی بود هیچ نشونی ازشون نبود. 10-12 روز از روزی که آزمون دانشگاه ملی رو داده بودم میگذشت. 2 روز پیش بهرام با اخمایی در هم اومد سر وقتم و خبر آورد که تو کارگاه یکی از آشناهاش واسم کار جور کرده و میتونم بعد از اومدن جواب دانشگاه برم سر وقتش. تو این چند روز جز چند کلمه حرف روزانه، اونم به خاطر هما، حرفی با هم نزده بود. دلم داشت از قصه میترکید. دمدمای غروب بود. داشتم گلای باغچه رو آب میدادم و هما عروسک به دست لبه تخت نشسته بود و زیر لب شعری که نورا بهش یاد داده بود رو زمزمه میکرد. تموم فکر و ذهنم به یه جواب دانشگاه بود که اگه رد بشم باید چیکار کنم. با صدای چرخیدن کلید تو قفل در حیاط تعجب کردم و برگشتم طرفش. آخه خیلی وقت بود که بهرام دیگه این موقع روز نمی اومد خونه. تا به خودم بیام هما دوید و با ذوق خودش رو تو بغلش انداخت. بیچاره هما که بازیچه غرور بیجای ما 2 آدم بزرگ شده بود. وقتی فریبا رو کنارش دیدم تعجبم 2 برابر شد. فریبا گفت: سلام خانم، خسته نباشید. شما چرا آخه؟ نگاهم هنوز به بهرام و هما بود که فریبا آباشو از دستم گرفت. اما همون موقع بهرام رو کرد بهش و گفت: فریبا خانم، لطفاً هما رو ببر، عمو فضلی دم در منتظره. شوکه نگاهمو ازش گرفتم. دوختم به صورت فریبا و گفتم: کجا؟ خندید و گفت: ببخشید خانم، آقا گفتن بیام ببرمش دیدن خانم بزرگ. نمیدونم تو نگاه بهرام چی دیدم که زبونم بند اومد و مخالفتی نکردم. و وقتی هما دست تو دست فریبا از خونه رفت، قلبم به تپش افتاد. نگاهمو سر دادم رو تکه کاغذی که توی دستش لول شده بود و گفتم: چه خبره بهرام؟ اون چیه تو دستت؟ هما رو کجا فرستادی؟ بی هیچ حرفی را افتاد سمت تخت و با اشاره دست ازم خواست کنارش بشینم. انگار که تو دلم رخت می‌شستن. بی حرف و اعتراض کنارش نشستم. کاغذ تو دستش رو سمتم گرفت و گفت:
جواب دانشگاه امروز اومد. قرار خانم معلم بشی. مردد از صورت گرفته و ناراحتش و خبر خوشی که داده بود تکه کاغذ رو تو دستم گرفتم و نگاش کردم. اما اونقدر دلنگرون بودم که چیزی از نوشته‌های روی کاغذ سرم نشد. که بهرام گفت با اینکه آمادگیشو نداشتم، یعنی اصلا دلشو نداشتم، چون تهدیدم کردی مجبور شدم این ریختی، اونم یه همچین روزی بشینم جلوت. من سالها واسه امروز برنامه ریخته بودم. دلم میخواست واسه خاطر رسیدنت به بزرگترین آرزوی زندگیت واسه جشن بگیرم انیس. ولی خب همیشه قطار زندگی روی اون ریلی که ما واسش برنامه چیدیم حرکت نمیکنه. گاهی بی هوا بدون اینکه حواسمون باشه با یه حرکت کوچیک جوری قطار از ریل خارج میشه که آدم میمونه چیکار کنه. با حرفاش بغض چنگ انداخت به گلو. نمیدونم داشت از چی میگفت. نگاه معصومشو دوخت به چشام و ادامه داد. انیس، دلم نمیخواست یه همچین روزی این حرفا رو بهت بزنم. دلم نمیخواست شیرینی این خبر رو به کامت زهر کنم. ولی مجبورم. چشم دوختم تو سیاهی چشمای مهربونش که عجیب غم نشسته بود روش. که گفت